سلام و علیان باشه مرشای لب یعقوب. چون امروز 13 ایلول روز وفات آراب بینشخایی بوده، پیروش قشنگم من خودم خوندم، لذت بردم از توضیح آراب. تنین پارشا عقص قبل هم داشتیم که در مورد قنصیپور صحبت میکنه، تو گمارا مسیقی دوشین داستان تعریف میکنه که پدری با پسرش مسیح میرفتن، یه بالای دیواری قنصیپوری بود، پرنده حلالگوش که جوجه گذاشت و یا تو گذاشت و پدره به پسرش گفت که برو مادره رو بفرمه بچه ها رو بیان. پسره از اون نردبونی گذاشت و رفت بالا و مادره رو پرمون طبق دستور تورا شلط شلط تاهم بچه ها رو یا جوجه ها رو گرفت و داشت میمه از پلا نردبون پایین، افتاد و مرد. و گمارا اونجا سوال میکنه که چجوری امکان پذیره؟ اینجا دو تا میسوا، هم پسر کی بود آبایم انجام داده، هم قنصیپور، در کنار هر دو هم نوشته که من یعریخون یا میخوا، بخاطر که عمر طولانی بشه. این طول عمرش کو؟ بنده خدا افتاد مرد. و اونجا توضیح میده که من یعریخون یا میخوا، به علم شکولا روح، به علم شکولا توب، در دنیایی که همش ادامه داره، همش خوبی آرا بالاتوری مام میاره که لما یاری خویان بخن ایماتیاش همین به علم شکول آروخ میشه سنی حساب کن. اما خدا آرا با سوال میکنه که حقیقتا جای سوال داره. اگه بگیم این دنیا آخرش که آدم میمیره، حالا مثلا عمرش طولانی تر شد، 70 سال شد، 80 سال، 80 شد 90 سال، 90 شد 100 سال. شما الان همین الان افراد مسن رو بگی که مثلا 80 90 سال هستن، خیلی هاشون میگن این دنیا دیگه برایشون مزه نداره. واضحه یکیشون به خود من میگم، میگن که پیر بشی چه فایده داره؟ حالا تازه بنده خدا هم میتونه راه بره، محتاجی حرکت میکنه، حرف میزنه فلان، اما نه حافظه ده اینقدر کمک میکنه، نه چشمه اینقدر سو داره، نه گوشه اینقدر میشنوه، نه مزه چیزی فلان. اگه خود عربش خواهی میگه خب تو این دنیا بگی که این دنیا که فانیه، این ورش کیه؟ اون دنیا که خودش طول داره، اگه این براخ هم نبود مگه قرار بود کم بشه؟ علم شکول آروخ هست بعد طولانی بشه تو اون دنیا که قد طولانیه چیه؟ مگه قرار بود کوتاه بشه؟ و جواب میده خدا حالا که دقت کنیم از من خیلی قشنگ جواب دادن. میگه اگر نگاه کنیم، فرض کنیم مثلا دو تا آدم رو که هر کدوم مثلا سال 4000 عبری دنیا آمدن، یا تو این دنیا اعمال انجام در رفتار بعد صدوسی هم رو داوری واقع میشن. اگر آدم تیقون پیدا کرده باشه به علام حبا را پیدا میکنه، اگر نه مجبوره گیلگول بیا. سه تا معمولش نه همه، سه چهار دوره گیلگول بیا. بکنه یک کسی بوده حالا با سه چهار دوره گیلگول به تیقونش رسید، مثلا شده 4150، 4200، از 4200 دیگه تو علام حبا است تا اعلا. اما نفر دومیه تیغون پیدا نکرده، دو بار، چهار بار، ده بار، 20 بار، نزدیک شده 5783، تکان امسال را شاید تیغونش باشه، تیغون پیدا کرد. عملا جفتشون رفتن علام حبا، اما عملا این نفر دومیه نسبت نفر اول بیش از 1500 سال کم داره تو علام شکول آروخ، تو آروخ بودن اونجا هم 1500 سال کم داره. و در واقع براخایی که تورا میگه اینه که کسی که کی بود آبای من انجام میده، خود همین میسوای کمکش میکنه زودتر به تیغون برسه. همین که زودتر به تیغون برسه وارد علام شکول آروخ میشه، خود بخون نسبت به بقیه جلوتر افتاده، دنیای او طولانی تر از بقیه شده. به قول آلا کلی آقا رو زد پیروش یاقا. نظر من خیلی قشنگ بود که خیلی از سوالا رو جواب میشه. خدا بیا ایشون که آمرزه هستن تعالی رویشون باشه، انشالله که زخوت ایشون و بزرگان مثل ایشون و شامران من باشه عزیزتر به نجات کامل برسه و ما هم به تیقونمون برسه. اما ضبط میشه بیلا. آقا داره ضبط میشه بیلا. ادامه بحثه که در ارتباط با ایراد چامعیم داشتیم، هیت بوننود محصه هشم که دل اگیه لمیداد ایراد، تفکر و تعمق کردن در اعمال خداوند وسیله است برای رسیدن به خصلت ایرج آمین. موضوع تعمق کردن در اعمال خداوند به خاطر که برسه وسیله اون به ایرج ها اونش
به اولی مرحله ایرعا کلاس اولش ترس از جریمه است. از که قبلا گفتیم از غور آرامبام که ترس از جریمه رو برای بچه ها برای افراد بیسواد میکنن که مرحله اول تا کم کم برسه به ایرعا تارمموت و به عشق واقعی خداوند. که این نمونه رو در تورا بسیار هم میبینیم. مثلا موقعی که توبیخ میکنه موشه رونو بن اسرائیل رو قبل از وفاتش در دواریم یود آلف از پاسخ آلف تا خید میگه که به آهفت هشه ملکه خواه دوست بدار خدای خالقت رو نگه دار پاسش رو ویدهت میوم و بدونید امروز زیرا که با فرزندان شما که ندیدند مسرشم اون پند خدا رو من با اونا بحث نمی کنم آیاتشو نیدن که انجام داد در میان مصر که غرق کرد موجه در واقع آب دریا سخ رو بر روی اونها و انجام داد اون که انجام داد برای داتان ابیرام که انخه ما رو اول زیرا که چشمان شما دیدن اوشمرت متکلم بیسوا نهایتا نگه داری تمام بیسوا رو به خاطر اینکه مستکم باشید و بیایید و ارث برید اون سرزمین رو. مشه ربنو در چندین پاسو جز به جز کارهای خداوند رو یادآوری میکنه و تاکید میکنه از زمانی که تو مصر بودن تا اون روز و به این وسیله تورا راهی رو پیش میگیره نشون میده نحوه رسیدن به عشق خدا فقط به واسطه یادآوری شدت جریمه ها که به نیسر دیدن حالا چه جریمه هایی که برای پرعو بوده برای مصریا بوده یا آسوشان برای خودش که از اینجا یرچامین رو درک بکنم و همینطور نوشته رنبن اموجا که اتال رو یه دبر زیرا که حالا صحبت نمی کنه فقط جنبه پند و اندرس که تعدیب بشه به تعدیب کرده با اون هشم کسانی که از میل و خواستش گذاشتن ات گدرو شناتن لاهم ری وقت اون بزرگیشو که نداده به اونها موفقیت از اون موقعی که دستش متعامل ده بر اونها برو ایشی بیاد و بعد نگرده دستشو از تنبیه کردن افراد خطاکار و افرادی که بیماری کردن تو بسه مرگلیم برحال افراد سپاهی 20 تا 60 سال از بین رفتن و سایر مواردی که اتفاق افتاد برای اونا در بیابون مسئله اگل اشتاورا وقتی که راشماره گفتن نموده مان مار اومد نیششون زد همه اینا رو تعریف میکنه لمن تیزگو به خاطر اینکه قوی بشی در واقع ایمانتون قوی بشه که قدرت خداوند قویه و مراقبت میکنه از اونایی که فراموش رو نگه میدارن در حالی که کمک نمیکنه به دست آدم های بدکار. تا اینجا گفته رنبن هست یاد میگیریم از کل این یه پندی برای دورهای بعدی که اگر جامعه اسرائیل پشتکار بخرجن در راه ترس از خداوند اصلا این ترسی که ناشی از جریمه هاست که آدم بدون حساب کتاب وجود داره فردا حساب رسی میشه یقین یه مو اتکل هم میسود و به خاطر همون ایجا که همه میسود رو او آزی ما سوتم یا شاید که اون موقع پیدا کنن مزه و دلیلی در مولخشان بشه اتبارا تو دور زمونه ما آدم هاش خیلی عوض شدن آدم ها آبکی تر شدن شیوه‌های تربیتی بر مبنای اون تغییر پیدا کرده و خیلی از بزرگان به خود از دوره برشم تو به بعد تأکید میکنن که چه نشمیه تو دوره این که دوره ما که افراد که از ناشه از سختی های گارود مشکلات دیگه سطح پایینی هستیم زیاد نباید در مورد جریمه ها تنبیه ها صحبت کرد اینا تحملشو ندارم میبرم رخ داده که تو این دنیا میاد شما مبادا تاثیر زحمت ها به بدی تاثیر منفی به جای که این بچه های ما اضافه کنه تو تعمرشو ندن زیادی ظریف شدن دیدی پارچه که حالا یه قوامی داشته باشه کسی داشته باشه میدازن تو لگن ماده شویندرش میدن مشتمالش میدن هست اما یه پارچه حریر ضعیف رو بگیری خواست دوتا مشتمال بدی به جای که دنشوشه پاره میشه این تاثیر منفی بذاره بر جان ظریف اونا به همین خاطر این شیوه تربیتی که مشرف رو هم گفته امروزه دیگه زیاد هم نمیتونیم ازش استفاده کنیم از دست دادیم اون رو به صورت کامل این احساس رو که احساس بکنیم سنگینی جریمه رو مگر نه این که خب از ایراد آنش
یعنقلا امین وظیفه ترس داشتن از جریمه ها گفتیم پایین یعنی درجه ایرت چامعیمه ایرت هاونش و میساز به اودما به تخلیل در فهد و مرا نهایت ترس از خدا ولی که افشی یادن با بزرگی میدیم که این جریمه ها توسط پدری امین و مهربان فرستاده میشن مثل پدری که میخواد بچه ها تربیت کنه یه جایی ضرورت پیدا میکنه که تنبیه هم به کار ببنده مطابق گفتاری که در پاسخ دوباریم خط پاسخه میگه به یاده اتاییم لبابه خواه که کشه یه اثر ایش ات به نو ادنای الوه خواهم یه اثر اکا و بدان با تمام قلبت باور داشته باش که همونطور که ادب میکنه فردی فرزندشو خدای خالق تو ادب میکنه تو رو ولی که خب این دونستن همه ناشی از ترس از جریمه است که امروزه خیلی هم نمیشه در مورد صحبت کنه یه اصلا نه و همینطور نوشته ربن و یونا در شهر تشوا شهر گیمل بیت و گیملش اونجا زلشونو زیرا که اگر خطا کنه غلامی نسبت به ارباب خودش و ارباب خاص باشه او رو زیر دستش کنه این نشوی شلاه بید بیتی جان اون عبده درک نمیکنه نمیدونه سنگینی تقصیرشو و اگه تصور کنه پیش خودش که خطای چه سبکه مگه چیکار کردیم ارباب میگه چرا این کار کردیم میگه مگه چی شده حالا ما هم یه چیزی گفتیم ما هم داد کشیدیم مثلا من خشم ارباب بیشتر میشه چه که هنوز اشتباهشم نفهمیده چی بوده میگه مگه چی بوده مگه چی شده و این تا اینجا گفتار ابن یوناس ادابار دومه و این مثلا شبیه به بچه کوچیک خورسالی که والدینش یاد میدن او رو که بگو معذرت میخوام در که بچه هنوز اصلا نمیفهمه اشتباهش چی بوده برای چی باید معذرت بخواد متاسفانه دور زمان ما هم این شکلی هست طرف خیلی وقتا اصلا درک نمیکنه میگه تشوا از چی تشوا که من هم آدم به این خوبی مگه من رفتم کار منافیه فقط انجام دادم مگه من دزدی کردم یعنی کل فرامین خدا رو مثلا تو دو تا سه تا مورد میبینه تو جنبه های دیگه اون جنبه بگه آقا اینجا مثلا عصبان شد بگه اونجا که حق هم بود عصبان نمیشم چیکار بکنم عصبانی هم نشم میکرش اکیر خطو مصیب ربن و اعضا میکنه ربن و یونا اونجا که دیده که اکثر علی ربن و یونا دوره خودش بوده 800 سال پیش که اکثر مردم تصور میکنن فکر من فقط بعد چند تا گناه سنگین اکما پیشاییم و بقیه موارد حتی با وجود که تقصیر سنگین هم باشه به نظرشون سبکه که علی بابا با حرف باد هواست علی دو کلم آدم درد دل هم نکنه حرف هم نزنه که خب رجون دق میکنه میمینه حالا میخوام دو کلم بگی آیا تو میگی لاشماره میشه مسخره نکن فلان نکن خفه خون بگیر آدم و بسیار موارد دیگه رخی از زهیروت باهم و مراقبتان در اونها تازه محسوم میشه به عنوان یک ایترون اخشیر یه درجه کاشر بودن بالا کلاس بالا بودن میداد دستورات که نه اصل دینه جز دستورات دینیه بنابراین یه شیل لحمه باید آموزش داد به افراد در جعور سنگینی جریمه های هر گناهی رو هر خطایی رو و مثال میزنه موضوع رو به آدمی که تمایل داره برای که بره به یک شهر خاصی کاری داره ولی اونجا شهر احتمالی که بره اونجا دور از اون بلای سرش بیاد خیلی زیاده اگه بیاد بهش بگی که آقا توی این مسیر نرو توی این مسیر چاله چوله زیاده خار زیاده یه دو از اون کور هستم چش دارم میبینم حواسم هست که تو چاله نیفتم پام پا نره احتمال قریب یقین تأثیر نداره پا میشه میره چون که این خواسته رفتن به اون شهر غلبه میکنه بر تمام سختی ها اما اگه بهش بگی که تو این مسیره حیوانای وحشی هم هست مارای سمی داره مار کبرا داره نمیدونم افیه فلان داره خرس شیر اینا خیلی ها رو تا حالا حمله کرده دریده بوره پدرش میخوام برام چیکار بکنم بلش کن دونمو که از سهران هایی بردم که چرا که حالا سنگینی این خطره رو فهمیده
در بسیاری از گناه ها یا مورد میسوزید دیگه هم به همین شکله. فقط تصور میکنه اینا که خیلی اهمیت نداره. حالا ما هم که با خدا رفیق هستیم، خدا خودش میبخشه، اوس کریمه فلانه، در که که بدونه اون جریمه که اگه خدا میکنه دقیقا به خاطر پیغام آسیبی که به نشماش بده، مثل لباسی که کسیب شده، بگو مادر مهربونه میبخشه. اما خواهی که لباسی که تمیز نشد که، اگه میخوای تمیز کنی جز این که ماده شوینده بریزی، بعد از حتی سفید کننده بریزی، مشتمالیس بدی، تمیز نمیشه. و به این صورت توضیح میده ربنا یونا گفتار شرم و عملیخ رو در ابتدای میشله که اونجا میفهمه لا دعت اخما و موسار لحاوی نیمره بینا، برای دونستن دانش و پند، برای درک کردن گفتار فهیمانه. توضیحش این است که این جنبه استعداد و مساعد بودن عمل و ترک گناه ها خونده میشه حخما. این که آدم راه درست بره و اشتباه نکنه حخماست. و بعد از که یاد میده، اول گفته چی؟ لادت حخما. اما حخما به تنهایی لازم نیست. شما بگو آقا مساک نزده دندونات خراب میشه فلان میشه، آدم میگه که خب یه شب که نزدیم که چیزی نمیشه، حالا بامده خدا فردا شب میزن. بعد هم میرسه هفته یک بار هم فکر کنم کافی باشه. تازه من دیدم بعد دندونپزشکا خودشون هم نمیزنن. یه توجیه میکنه، حالا سالی یک بار قبل از کیپور به کیپور تنت کیپور دیگه دندون مساک بزن خدا قبول کنه. یه شب کیپور هم هست اشتباه کردیم، برای یه سال کافی. پس به خاطر همین بعد از حخمه موسال لازمه، تعدیبه لازمه، دونستن به تنهایی، علم به تنهایی همه چیزو حل نمی کنه. بعد از که یاد گرفت و میدونه میسارو و چیه گناه، لازمه که یاد بگیره زشتی اون گناه ها و ضرر و آسیبی که به آدم وارد میکنه، تا ضرر رو ندونه، تا ندونه که این دیزه دستشو میسوزونه دست نمیکشه. تا بگیرین آتیش بده، تازه شعلهش هم بالا پایین میره، خوشگل هم اصلا دوست داره ببینه چه جوریه. وقتی که فهمید دیزه میسوزونه، اون موقع است که دیگه دستشو جلو نمیبره. الوهی اسمو به ذکرون آوناشیم و توبیف کنه خودشو با یاداوری جریمه ها، و اون موقع است که ادب بشه از اونها، فاصله بگیره. و این دونستن، این مرحله دونستن ضررا آسیبا داره سوجو بذار جریمه هر چیزی میشه موسا. به همین خاطر که شنو معامله میگه آقا من کتابو دارم بهت میگم، با مثالم میگم، بعضی حرفا رو مستقیم بگی به دل نمیچسبه، اما با ضرب المثل هست. لا دعدی کتابه به چه دردی میخوره؟ برای اینکه بدونی یک حخما، اما حخمای تنها نه، و موسا. تا اینجا گفته ربنو یوناس هینو، یعنی که دونستن سنگینی گناه و از طرف مقابلش فایده هایی که یه میسوا داره. حالا گیریم آمدیم تفیلیم بحثیم که چی؟ ما تفیلا خوندیم که چی؟ این هم تفیلا میخونم، فلان کار هم میکنم. این که آدم بدونه هر تفیلایی چقدر فایده داره، هر میسوایی کوچیک یا بزرگ چقدر فایده داره، اینا حخمای آدم رو پشتوانه براش میسازه که بهش عمل بکنه. تعصیم بزرگ میکنه، خوندن کتابای موسی این فایده رو داره که میاد بزرگی گناه یا بزرگی یک میسوا، فایده هاش ضررهاش رو کنار هم دیگه میذاره. کتاب ارخو صدیقی نگاه بکنید، تو این به مورد کنم بی نظیر. حالا همه کتاب های موسی خوب اینم هست، به خصوص مثلا خصلته که توضیح میده، چه میدونم کعص چه ضررهایی داره، حالا ممکن دوتا خوبی هم کنارش باشه، اونم میگه کجا مجازه کجا آسوره. این وقت که این همه ضرر داره، دقیقا بکنم مثل دردی دور از جان دردی داره شیمی درمانیه، برای یه مریض معمولی میای شیمی درمانی کنی میکشیش، ضرره انقدر زیاده که هیچ وقت هیچ آدم عاقلی این کارو نمیکنه. اما یه جایی بله، برای موردی که این طرف دور از اون سرطان گرفته، سلولا داره سرطانی روش پیدا میکنه، آقا کشنده است، چاره ای نداری، ضرر اون شیمی درمانی رو به جون بخری، بذار آقا سلول سرطانی اول از این برم، شاید خودش نجات پیدا بکن. که اصلا هم همین شکلیه، گهوا هم همین شکلیه، عناباش حالا خوبیاش بدیاش، آیا همه جا عنابا خوبه؟ مسلما نه. اما اینا که آدم این ریزکاری ها، بزرگی ها، عظمت خوبی یا بدی رو درک بکنه، زشتی و زیباییش رو، این میشه اون جنبه موسی که در کنار حخمه، این میشه حخمه و موسی. برای که درک بکنه از میان گفتار نبیین و گفتار اخامی موضوع ایرج شامعیم رو،
چه تسهیله او و تشمره او که خلاصی بده و نگهداری کنه او را از هر گونه رخداد خطا بده. یه احساس عمیقی، این احساس عمیق رو ما پیدا میکنیم نزد موشه ربنو در زمانی که روی خودش کار کرد، خودش رو مساعد و مناسب کرد که شایسته باشه که عنوان رهبر جامعه اسرائیل انتخاب بشه. همجی عشقی نبوده که خدا همجی بگه علا بیا علا الله بذار اینم ناوی بشه دلش خوش باشه، که یه استعدادای توانایی دیده تو وجود موشه ربنو که لیاقت اینو داره که رهبر بشه. چرا اینو به رئوبن، به شیمون، به لوی، به یکی دیگه نداد؟ چرا به موشه داد؟ و اونجا نمونهش میدیم در شمود گیمل آلف و موشه هایا روئه، موشه چوپون بود اون موقع. و نهگ اتسون اهر امیدبار و هدایت کرد گوسفندها رو تو مسیر بیابون صحرا، این جایی که بی صاحبه، هفتره. رشیدار هم اونجا توضیح میده آقا چرا این کار کرد؟ خب کنار همون میدیان دوروبر مرتع هست فلان، گوسفندها رو میچن و بی زبونان اینقدر راه نمیبرد که دل تحقیق مینگازه. بله میشد اونجا، اما خب مرتع ها صاحب داره، این یکی مرتع مال مشرقیه، اون مال مشرسن، یکی دیگه است. میشه یه باشه که هم یه کارایی کرد، اما گازله چی میشه؟ موشه ربنو خودشو مساعد کرده که آقا حتی وقت که غیر مستقیم هم هست، ناخواستم هست، اونا رو هدایت بکنه. این میشه همون گیرآیه. تو وسط بیابون کی آدم میره؟ تو مرتع کسی هست آدم ببینه جز خدا؟ و این گیر اچامعیمه هست که آدم رو هدایت میکنه، ترنگور میزنه که آقا این مسیر برو یا اون مسیر رو نرو. و این ویژگی است که الان یکی از ویژگی است که تو وجود مشربین رو میبینیم، به خاطر ترس از گناه خارج میشه سمت بیابون که فاصله بگه از محل آبادی. و اگه عادت کنی نیترگل به این احساسات گیرچامعی که تعمق کنی، فکر کنی که هر میسوایی چقدر ارزش داره، چقدر خوبیا داره، راستش اون طرف یک گناه چقدر ضرر و آسیب مادی معنوی به انسان میرسونه، اینا رو یاد بگیریم از کتابای موسی، خود به خود طی مدت زمان این احساس در وجود ما قوی میشه که ما هم مسیر درست انتخاب کنیم، اون ترس از خدا در وجود ما نهادینه باشه، که انشاءالله ما هم در این راه موفق باشیم.